دست سرد معصوم رو دستم نشست و گفت نه ترس انیس، همه چی درست میشه. بهت قول میدم. گوشم با حرفای معصوم بود و نگاهم از پس پرده توری اتاق به جماعتی که با آقام چاق سلامتی میکردن. چشمم که به صورت ستیخ شده و کت و شلوار نوش افتاد، آتیش کینه چندین سالم از زیر خاکستر فوران کرد. هرسی از جام بلند شدم که معصوم گفت انیس آروم باش، نباید گزک دستش بدی. یارو عین مار زخ خورده شده. میگن زنش ولش کرده، یه بچه معیوب مونده رو دستش. خواه ناخواه از فکر رفتن کرشمه لبخند نشست گوشه ی لبم. فکر این که دست روزگار تقاص دل شکسته منو از زندگیش گرفته بود، اونم نه با جون و مالش، بلکه با شکستن دلش دلم آروم میکرد. من آدم جنس خرابی نبودم، از اونایی که از غم و غصه دیگرون ته دلم قلقلک بیاد و سوق بشینه تو چشمام. ولی اون لحظه با شنیدن حرفای معصوم دل سوخته و غم دیدم واسه چند ثانیه خنک شد. وقتی فهمیدم معشوقه مطلعی رضا درست بلایی رو سرش آورده که سر من آورده بود، نفس عمیقی کشیدم و اشک نشست پشت پلکم که معصوم ادامه داد. میگن سنش تر و خوش کردن یه بچه ناقص و تاب نیورده و با مرد غریبه ریخته رو هم و ده فرار. دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. اون لحظه اونقدری تموم وجودم و هرس و کینه گرفته بود که حتی ذره‌ای دلم به حال اون بچه بیگناه نسوخت. معصوم سرشو نزدیکتر به گوشم کرد و گفت والا در و همسایه میگن آه تو این خانواده رو گرفته. بهت زده نگاش کردم. آه من، کی و کجا من وقت آه کشیدن و نفرین کردن داشتم. من اونقدر درگیر بیرون کشیدن گلیمم از گندابی که به لطف رضا دچارش شدم بودم که حتی یادم نمیاد نفرینش کرده باشم. با صدای همهمه و شلوغی چشم از معصوم گرفتم و پشت پنجره ایستادم. بهرام شونه به شونه نورا و پیرمردی که حدس می‌زدم ملا باشه وارد حیاط شد. صدای داد و هوار رضا یه لحظه هم آروم نمی‌شد. یه بند بد و بیرا حواله بهرام می‌کرد و من با چشم می‌دیدم نورا چقدر تلاش می‌کنه واسه آروم نگه داشتن بهرام. پیراهن کرم رنگشو تنش کرده بود و موهاشو رو به بالا شونه زده بود. چه روزا و شبایی که زیر یه صف کنارش زندگی کرده بودم و قدرشو ندونسته بودم اونجوری که باید. معصوم زیر لبی دعا میخوند. با تشر آقام صدای رضا تو کلوش خفه شد. همسایه ها دست دسته روی پشت بوم خونه هاشون جمع شده بودن. معصوم وحشت زده دور تا دور دیوار حیاط رو نگاه کرد و زمزمه وار لب زد. این جماعت سرشون درد میکنه واسه همین چیزا. طول کشید تا آقا احمد تونستن جمعیت رو راهی پذیرایی کنن. با بسته شدن در حیاط دستمو از تو دست معصوم کشیدم بیرون و پاورچین راه افتادم سمت پذیرایی. معصوم که حسابی ترسیده بود آروم گفت انیس کجا میری؟ اگه احمد ببینتت پوست از سرت میکنه. بی توجه به ترس عجیب تو صداش خودمو رسوندم به در بسته اتاق. صدای آقا میومد که میگفت حاجی قربون قدت، خود شهربونی چیا گفتن رضاست. ما همه خیال کردیم این آقا مرده. اگه میدونستیم زنده است که بر نمیداشتیم ناموسشو بدیم دست کس دیگه ای. آقام جوری حق به جانب حرف میزد که انگار سعی داشت همه چیزو با این حرفا رفع و رجوع کنه. از اون ور صدای رضا میومد که میگفت بابا چرا زور میگی؟ من از ترس جونم فرار کردم. الانم اینجام سر و مرو گنده. بی شرف، تو از ترس جونت فرار کردی؟ تو نبودی که تا دیدی هواپسه دست معشوقتو گرفتی و ده فرار؟ صدای پرهرس بهرام بود که سعی داشت هر جور شده عصبانیتشو کنترل کنه. رضا در جوابش گفت مردک فرصت طلب، تو رو چه به این حرفا؟ اولا که معشوقه نبود و زن رسمین بود. دوما من توی شرایطی بودم که نیاز بود گم و گور بشم. تو باید دست میذاشتی رو ناموس رفیقت. از حرص حرفای بی منطق رضا دندونامو با حرص رو هم فشار دادم که احمد گفت حاجی این حرفا واسه ما نون و آب نمیشه. تا کی بشینیم 2 مرد گنده اره بدن تیشه بگیرن؟ بزرگترا باید یه تصمیمی بگیرن. با حرف احمد نفس عمیقی کشیدم و چشمامو رو هم فشار دادم که با صدای مرد غریبه که میگفت
والا از چیزایی که شنیدم و دارم میبینم حکم مرگ این آقا رو شهربانی تایید کرده. اونم با تشخیص حضوری برادرش. پس حق داشتن خیال کنن مرده. که کسی گفت حاجی اشتباه به عرضتون رسوندن. من تشخیص ندادم. زنش تشخیص داد. اصلا از کجا معلوم الکی نگفته باشه که بتونه زودتر شوهر کنه. صدای مهدی بود. اون بود که سعی داشت منو متهم کنه. کسی که تو روزای سخت کمکم کرده بود و حتی به هم پیشنهاد ازدواج داد. با صدای پرحرص نورا از فکر بیرون اومدم که میگفت مرد مومن، از خدا بترس. بترس از اون روزی که آهش دامن خودتو زندگیتو بگیره. بغض چنگ انداخته بود به گلوم که شریف خانم گفت بچه‌م مگه دروغ میگه من نتونستم چهرهشو تشخیص بدم. انیس گفت پیرهنش همونیه که من خریدم واسش. این زن عمدن بچه منو کرد تو گور تا خودشو غالب از ما بهترون کنه. ما تو مبهود از حرفای شریفه پشت در نشستم که رضا گفت آخه مگه هر که از راه رسید و پیراهن من تنش بود و نشست تو ماشین من میشه من؟ وقتی رضا این حرفا رو زد بهرام گفت حاجی قربون دهنت یه حرفی بزن تا بیشتر از این حرمت ها از بین نرفته. صدای درموندهش حالمو بدتر میکرد. پیرمرد سرفه مصلحتی کرد و گفت والا چی بگم، نمیشه قانون خدا رو زیر پا گذاشت. این زن شوهرش زنده است، باید برگرده بهش. ولی خب پای یه بچه در میونه. قطره اشکی که چکید روی گونم رو با حرص بس زدم که رضا بیرحمانه گفت بچه میره بر دل باباش، من زنمو میخوام. آرامش مجلس با این حرف رضا به هم ریخت و من عصبی و کلافه از جا بلند شدم و راه افتادم سمت اتاق. معصوم تا نگاهش به چشمای خیس از اشکم افتاد تسبیحش رو زمین گذاشت و بغلم کرد و گفت انیس قصه نخور تو رو خدا، من دلم روشنه. نمیتونستم دلمو بسپارم به حرفای امیدوارانه معصوم، در حالی که صدای داد و هوار رضا و بهرام و احمد کل محل رو پر کرده بود. طول کشید تا ساکت بشن. گوشه اتاق کس کرده بودم و به حرفای مهدی و شریفه فکر میکردم، به اینکه چقدر راحت دست به دست هم داده بودن تا واسه بار دوم با سرنوشتم بازی کنن. غرق فکر و خیال بودم که تقی به در اتاق خورد و نورا با اون چشمای مهربونش تو چارچوب در ظاهر شد و گفت انیس جان، این یارو میخواد باهات حرف بزنه. بهرام بیچاره حال خوبی نداره. اومدم بگم حواست بهش باشه. معصوم دستپاچه از اتاق بیرون رفت. دلم میخواست جای نورا بهرام رو برون وای میستاد. دلم میخواست به هم امید بده و بگه که همه چیز درست میشه. خودم رو تو بغلش جا دادم و گفتم میترسم نورا، میترسم همونی که ازش میترسم سرم بیاد. بازوهامو تو چنگش گرفت و اخمای در هم نگام کرد و گفت ضعیف نباش انیس، نزار با دست گذاشتن رو نقطه ضعفات وادارت کنم به چیزی که نمیخوای. یه جو گل نگاش کردم. اون لحظه ذهنم مشوش‌تر از اونی بود که بتونم حرفای نورا رو حلاجی کنم. ضربه‌ای به در خورد و بلافاصله احمد سر به زیر لای در وایستاد و گفت شرمنده به خدا، ولی این یارو عجله داره. نورا که از پیشم رفت انگار جون منم باهاش رفت. دست و پاهام شروع کردم به لرزیدن. احمد غمزده نگام کرد و گفت انیس از هیچی نترس، شده خونشو بریزم ولی نمیذارم دستش بهت برسه. نفس عمیق کشیدم تا اشکام سرازیر نشه، تا نشم همون انیس چند سال پیش که اشکش دم مشکش بود. احمد لای در رو باز گذاشت تا رضا بیاد داخل اتاق. هرچی نفرت ازش تو وجودم سراغ داشتم و ریختم تو چشمام. هنوز لای در وایساده بود و متعجب نگام میکرد. حق داشت. هیچ شباهتی بین این انیس و انیس 5 سال پیش وجود نداشت. یه دختر ضعیف و تو سری خور که واسه خاطر به دست آوردن دلش حاضر بود هر بلایی سر ریخت و قیافش بیاره رفته بود و جاشو به زنی داده بود که حالا خیلی وقت بود سعی میکرد خودش باشه و به ساز دل خودش برقصه. لبخند چندشی زد و در رو پشت سرش بست و گفت به به انیس خانم، یار قدیمی، سر و ریختی به هم زدی. واسه از ما بهترون خوب بلدی خودی نشون بدی. اخمامو در هم کردم و زور زدم تو چشماش که گفت نمیخوای به شوهرت خوش آمد بگی؟ دلت تنگ نشده واسش؟ والا قدیما که خوب جونت بند جونش بود. هرچی بیشتر حرف میزد بیشتر ازش متنفر میشدم که گفت هنوزم این قدیما بی زبونی؟ با عصبانیت گفتم این همه آدمو اجیر کردی که بیای حرفای 100 من یغاز تحویل من بدی؟ حرفتو بزن و برو، نمیخوام ببینمت.
یه تای ابروشو بالا داد و پوزخندی زد و گفت نمیخوای ببینیم؟ مگه شهر هرته؟ زنمی. انگار شوهر جدید خیلی بهت مزه کرده. جمع کن بریم. از بین دندونایی به هم چفت شده غریدم. زن تو همون روزی که بی خداحافظی دست تو دست کرشمه رفتی مرد، که با وقاحت تمام تو چشمام نگاه کرد و گفت واسه تو که بد نشد. 4 صبایی همخواب از ما بهترون شدی. هرسی از این همه بی حیا بودنش قدمی برداشته و کشیده‌ای روی صورت ستیغ شدهش نشوندم. کف دستم از شدت ضربه‌ای که زده بودم گز می‌کرد. هرسی نگاش کردم و گفتم خوب داری اصالتتو نشون میدی. کجاست اون مردی که ادعای سوادش میشد؟ هان؟ اونی که یه بند تو سر من زد که آره بی سوادی و هیچی سرت نمیشه. عقل و شعورت همین قدره که بری بعد 5 سال بیای هر چرند و چرت و پرتی رو به دهنت میاد بارم کنی؟ کجا بودی ببینی چیا به من گذشت؟ هان؟ وقتی ترس از جونتو بهونه کردی و با اون زنی که رفتی فکر نکردی شاید یکی پیدا بشه همه ی حقیقتو بذاره کف دستم که بگه به خاطر بچه‌ی توی شکمش رفتی؟ آره؟ دستشو گذاشته بود روی صورتشو بهت زده نگام میکرد. نفس میزدم و حس میکردم تنم گر گرفته. سعی کرد خشم تو نگاهشو مخفی کنه و با مظلوم نمایی به هم نزدیک بشه و گفت انیس، به خدا من هنوزم دوست دارم. یه سری اتفاق پشت سر هم افتاده که منو تو چشمت خراب کرده. عصبی پریدم میونه کلامش رو گفتم هنوزم؟ تو اصلا منو دوست داشتی؟ داخل لا مروت. تو اگه دوست داشتن سرت میشد بچه تو شکم یکی دیگه چی میخواست؟ پوزخند مسخره‌ای زد و ادامه داد حالا نه که تویی که خیلی ادعای عاشقیت میشد 40 سال نشستی به عزا، نذاشتی به سال بکشه زرتی واسش طوله پس انداختی. مادرم میگه دخترت 4 سالشه. با رسیدن بحثمون به هما تن و بدنم شروع کرد به لرزیدن. دستامو مشت کردم تا لرزششو از چشم رضا مخفی کنم و گفتم که چی؟ این حرفا رو میزنی که چی رو ثابت کنی؟ ماشاءالله اونقدری بی غیرت بودی که حتی یه سرپناه کوچیکم ازم گرفتی. خانوادم آرشون میشد دخترشون رو قبول کنن. شریف خانومم میترسید یه دونه پسرش رو تور کنم. میخواستی چی کار کنم؟ تو اون روزای سختم جز بهرام هیچ کس به دادم نرسید. تا اسم بهرامو بردم دستشو مشت کرد و حمله کرد سمتم. ترسیده چند قدم به عقب برداشتم و سر زدم تو نگاه به خون نشستش و گفتم دستت به هم بخوره این خونه رو سرت خراب میکنم. دیگه مرد اون انیس ساده بی زبونی که هر بلایی دلت میخواست سرش میآوردی. حالا هم اگه برگشتی ببینی چی به سرش آوردی باید بگم کور خوندی. کاری که تو باهام کردی از خواب غفلت بیدارم کرد. تو با خیانتت باعث شدی من بزرگ بشم. هرسی مشتشو به دیوار پشت سرم کوبید و صورتشو نزدیک صورتم کرد و گفت خوب بلبل زبون شدی انیس خانم، ولی باید خدمتت عرض کنم اونی که کور خونده تویی نه من. تو هنوز زن منی و اگه خیال کردی با مرد نشون دادن من میتونی از شرم خلاص شی سخت اشتباه کردی. عقدت که با اون یاروی ناموس دوز دخلش خود به خود اومده. میمونه اون بچه حرومزاده‌اش که باید بمونه ور دل خودش. تو هم کفتر جلد خودمی. فکر نکن 4 کلاس درس خوندی کسی شدی واسه خودت. من نمیخوامت. بعد از اون دوباره با مشت به سینه خودم کوبیدم و ادامه دادم این دل لامصب دیگه نمیخوادت. میفهمی؟ بذار به زندگیم برسم. برو همون جایی که تا الان بودی. نگاهی به سر تا پام انداخت و دستشو تو موهاش فرو کرد و گفت انیس، من عاشقت بودم. یعنی داشتم عاشقت میشدم. من بین زنی که به خواستن عادت کرده بودم و تو گیر کرده بودم. قلبم داشت فریاد میزد که انیس همونیه که میخوای. تا اون اتفاق شوم افتاد. انیس، من داشتم کرشمه رو کنار میذاشتم که اون اتفاق افتاد و مجبور شدم باهاش برم. از اینکه هنوزم عین چند سال پیش احمق و ساده رو تصورم میکرد لجم گرفت. یه تای ابرومو بالا دادم و با پوزخندی گفتم چون کنارش گذاشته بودی آبستن شد. آره؟ از حاضر جوابیم جا خورد و اخماشو در هم کرد و گفت 4 ماهش بود که کودتا شد. من نمیدونستم آبستنه. مست بودم، چیزی سرم نمیشد. پدرش واسه نجات جونم شرط کرده بود که دخترش رو عقد کنم. ازش چندشم میشد. و بیشتر از اون از خودم که یه روزایی واسه به دست آوردن دل اینجور آدمی با خودم چه کارایی که نکرده بودم. تو همین افکار بودم که گفت انیس، بیا برگرد سر خونه زندگیت. قول میدم همه چی رو جبران کنم. با چشمای خمار به هم نزدیک شد و دستمو گرفت و گفت میدونم که تو هم هنوز منو میخوای و از
از سر ناچاری زن اون یارو شدی. دستمو محکم از تو دستش کشیدم بیرون و صورتمو به حالت چندشاوری تو هم جمع کردم و گفتم من تو رو از سر ناچاری میخواستم، چون چاره‌ای جز خواستنت نداشتم. تو اون آش کشکی بودی که مادر تو خانواده‌ام واسم پخته بودن. اون انیس 16 ساله بی زبون جز خوردن اون آش کاری ازش بر نمی اومد. من نه اون قدیما، نه الان، نه هیچ وقت دیگه نخواستم تو، نمیخوامت. دندوناشو با هرس رو هم فشار داد و به هم نزدیکتر شد و گفت پس اینجوریاست. عیبی نداره انیس خانم. من خودم جای جفتمون میخوامت. اصلا به قول مادرم عشق و عاشقی سیری چند. زنا همین بس که بشینه کنج مطبخ و دیگه شو بسابه. بهت قول میدم آفتاب فردا طلوع نکرده تو خونمون باشی. حس کردم هوای اتاق زیادی سنگینه، جوری که انگار یکی دستشو حلقه کرده بود دور گلوم و داشت فشارش میداد. با یه دستم در اتاقو باز کردم و با دست دیگم سعی داشتم یقه پیرهنمو باز کنم تا راه نفس کشیدنم آزاد بشه. وقتی رضا با چشمایی به خون نشسته و اخمایی در هم و رگ گردن قلمبه شده از اتاق زد بیرون، تو نگاهش هیچ نشونی از عشق به خودم ندیدم. تو اون دوتا چشم سیاه جز حسادت و تعصب بیجا هیچ حسی نبود. من چشمای مرد عاشق رو خوب میشناختم. مردی که نگاه نگرانش از پس پرده توری اتاق به صورتم بود. گوشه پرده رو کنار زدم تا با لبخند بیجون روی لبم بهش نشون بدم حالم خوبه. چشمش که بهم افتاد لبخند محوی زد و چشماشو باز و بسته کرد. اون طرف حیاط آقام و رضا درگیر بودن. جمعیتی که به عنوان بزرگای محل اومده بودن رفته بودن و جز تک و توک فامیل و آشناهای نزدیک کسی نمونده بود. نگاهم میخ چشمای مهربون بهرام بود که تقی سرسری به در اتاق خورد و معصوم خودشو انداخت تو و گفت ببخشید بی هوا اومدم انیس، ولی مجبور بودم سری بیام. گیج و گنگ نگاش کردم که توی چشم هم زدن تیکه کاغذی کف دستم گذاشت و گفت اینو بهرام خان داد بدم بهت. تا به خودم بیام معصوم از اتاق رفته بود و من موندم و نامه‌ای که باز نشده از عطر خوش روی کاغذش میشد فهمید دست نوشته ی بهرامه. عین آدم تشنه‌ای که مدت هاست لب به آب نزده عطر نامه رو با تمام وجودم بو کشیدم و به قلبم فشار دادم. عجیب دلتنگش بودم. انگار که سالیان سال ازش دور افتاده بودم و قلبم و روحم و تنم هلاک لحظه‌ای کنارش زندگی کردن بود. لایه کاغذ رو که حسابی تا خورده بود و توی مشت معصوم خیس و چروک شده بود باز کردم و نگاهمو روی نوشته ها سر دادم که اینطور نوشته بود: انیس جانم، از هیچی نترس. حتی اگه با جون من تهدیدت کردن یا حتی اگه با حرف زدن از هما سعی کردم بترسوننت، من خودم همه چیزو درست میکنم. بهت قول میدم مبادا بترسی و حرفی بزنی که همه چیز خراب بشه انیس. اگه دیدی همه چی خوب پیش نرفته و رضا به خواستش رسید، فقط وقت کشی کن تا فردا ازشون مهلت بخوا تا با این قضیه کنار بیای. فقط جون هما هیچ حرفی نزن. حتی اگه بدترین اتفاق افتاد، نامه بهرام رو لازم نبود چند بار ازبر کنم تا بفهمم منظورش چیه. با حرفایی که رضا راجع به هما زده بود میفهمیدم ترس بهرام از چیه. اون میترسید کار به استخونم برسه و به همه بگم هما دختر رضاست. نامه رو تا زدم و توی یقه کتم جا دادم. از پشت پنجره نگاهی به حیاط انداختم. همه رفته بودن و جز آقام و احمد و مادرم کسی تو حیاط نبود. آقام لب ایوون نشسته بود و سرشو تو دستاش گرفته بود. احمد عصبی راه میرفت و حرف میزد. کنجکاو لای پنجره رو باز کردم که صدای احمدو میشنیدم که میگفت: حاجی، این که نشد حرف آخه. یعنی چی باید برگرده ور دل شوهرش؟ پس بهرام خان چی؟ عین روز روشنه دارن مثل سگ دروغ میگن. هر کی انیسو نشناسه ما که میشناسیم، میدونیم اهل دوز و کلک نیست. اینا الکی دارن اینجوری وانمود میکنن که ما نگیم پسرشون صحنه ساخته واسه گور زدن ساواک. اصلا شیطونه میگه برم لوش بدم. آقام داد زد: اونقدر واسه خوده دشمن نتراش بچه. کاری به این کارا نداشته باش. بذار انیس برگرده پیش شوهرش. بهرامم که رفته پی بچهش. اینم 4 صبا گریه‌زاری میکنه و یادش میره. با حرفای آقام بند دلم پاره شد. احمد که حسابی عصبانی شده بود دکمه بالای پیرهنش رو باز کرد و دستی به گردن خیس از عرقش کشید و گفت: حاجی، خدا رو خوش میاد مادر رو از بچهش جدا کنی بدی دست اون یاروی بی غیرت. درسته شوهرشه، ولی یادمون نرفته چه جوری ولش کرد و رفت. آقام کلافه و سرگردون از جاش بلند شد و لب حوض نشست و مشتی آب به صورتش پاشید.
مادرم که تا اون لحظه چش میکرد که مبادا حرفای آقام و احمد رو همسایه ها از در و پنجره هایی که پشتش کمین کرده بودن بشنون گفت: مادر قربون قدت، دیدی که ملا چی گفت؟ چون شوهرش زنده است باید برگرده بهش. و سرشو خم کرد و صداشو تا حد ممکن پایین آورد و ادامه داد: به بهرامم حروم شده. انتظار داری آقا چی کار کنه؟ نعوذ بالله دستشو بذاره تو دست مرد نامحرم؟ نمیشه که. میخوای نقل دهن مردم شیم؟ احمد حسابی گیج و سردرگم بود. اینو از چنگی که تو موهاش میزد میفهمیدم. و بعد از چند ثانیه راه رفتن و قدم زدن گفت: پس هما چی مادر؟ اون بچه چه گناهی کرده؟ صدای احمد بغض داشت. اما مادرم گفت: هیچی. میخواستی چی بشه؟ معصومو فرستادم بره دنبالش، دستشو بذاره تو دست باباش. سرنوشت اون بچه هم عین مادرشه، سیاه عین خاکستر. قطره اشکی سر خورد روی گونم که آقام گفت: زن بیا برو دختره رو حاضر کن، عصر شوهرش میاد سراغش. از فکرشم عرق سرد نشست روی کمرم. شاید اگه آتیش عشق چشمامو کور نکرده بود صابون به دهن میگرفتم و اجازه میدادم دست سرنوشت هر جایی که خودش صلاح میدونه منو با خودش ببره. اما نه. وقتی شنیدم هما با بهرام رفته و من قراره برگردم کنار رضا، خونم به جوش اومد. عقلم از کار افتاد و یادم رفت چه قول و قراری با بهرام داشتم. شاید اگه اون لحظه زبون به دهن میگرفتم سرنوشت بهتری واسه دختر بیگناهم رقم میخورد. شاید اگر مهر مادرانه اونقدر خودخواهانه چنبره نمیزد دور عقل و درایتم، با یه حرف نسنجیده و بیجا خط نمیکشیدم روی آرامش زندگی دختر بیگناهم و دو دستی تقدیم پدر بیلیاقتش نمیکردم. وقتی عصبی در اتاقو باز کردم و پا به رهن دویدم وسط حیاط، حرص و کینه کل وجودمو گرفته بود. مادرم که سعی میکرد ناراحتی توی نگاهش رو پنهون کنه گفت: انیس مادر، برو یه دستی به سر و رود بگش، عصر رضا میاد دنبالت. نگاهی به احمد انداختم که سرشو زیر انداخته بود تا مبادا نگاهش به نگاه دلخورم گره بخوره. چقدر بی‌پناه و بدبخت شده بودم که تنها امیدم به اون بود. لبای خشکمو با زبون تر کردم و گفتم: نمیخوام با اون بی‌شرف برم. دخترم کجاست؟ دخترمو چرا فرستادیم بره؟ مادرم اخماشو در هم کرد و به هم نزدیکتر شد و گفت: صداتو بیار پایین، مردم میشنون. میخوای دختر حرومی اون یارو رو ببری خونه پسر شریفه؟ وقتی یکی به هما میگفت حرومی، انگار خنجر فرو میکرد تو قلبم. حالا مهم نبود اون یه نفر مادرم باشه یا یه آدم غریبه. سر زدم تو چشماشو گفتم: حالا هما شد حرومی؟ تا دیروز که خوب و عزیز دردونه همتون بود و واسه به دست آوردن دل باباش خوب نازشو میخریدین. چی شد یهو از چشم همتون افتاد؟ آقام اومد سمتم، دستمو گرفت و کشون سمت خودشو گفت: انیس، هما هنوزم واسمون عزیزه، ولی نمیشه که با قانون خدا جنگید. هما باید بره با باباش، تو هم باید برگردی کنار رضا. هیچ وقت تو زندگیم روبروی آقام وای نستاده بودم. اصلا به خاطرم نمیاد روزی رو که جرأت کرده باشم چشم تو چشم آقام وایسم و حرفی خلاف میلش بزنم. اما اون روز کارد به استخونم رسیده بود و درد عمیقی که تو دلم نشسته بود عذابم میداد. دو دل و مردد لب زدم: هما دختر رضاست. بهرام از همون اول اینو میدونست و اومد جلو تا کمکم کنه. نفس عمیقی کشیدم و نگاهمو دوختم به چشمای بهت زده مادرم. یاد روزایی افتادم که از ترسش دور شکمم شال میپیچیدم تا مبادا بفهمه بار دارم. چه شبا و روزایی که به زور یه لقمه نون گذاشتم تو دهنم تا بچم بزرگ و دستم رو نشه. اما تهش چی شد؟ وقتی بی هوا زنی که فقط اسم مادر بودن رو یدک میکشید فهمید آبستنم بدترین تهمت‌ها رو به دخترش زد و به چشم زنی خیانتکار نگاش کرد. تو نگاه مادرم نه اثری از پشیمونی بود نه عذاب وجدان. تو نگاهش فقط بهت و تعجب بود و سردرگمی. من یکی بهتر از هر کسی میدونستم آقام و مادرم جز حرف و حدیث مردم به چیزی فکر نمی کنن. که احمد گفت: چی داری میگی انیس؟ یعنی تو تموم این مدت داشتی به ما دروغ میگفتی؟ نگاه بیرمقم و دوختم به چشمای احمد و گفتم: بهرام اینجوری خواست. نمیخواست بچم بیفته دست شریفه و خانوادش. چه میدونستم سرنوشت چیا واسم نوشته. احمد کلافه دستی به صورتش کشید و گفت: حالا این حرفا چه دردی از کی دوا میکنه؟ هان؟ جز این که از اون بهرام بدبخت باید دخترشم بگیریم. زنش کم بود دخترشم بریم ازش بگیریم انیس؟
خجالت زده سرمو زیر انداختم و گفتم بهرام تو این سالا انگشتشم به من نخورده. چند لحظه طول کشید تا احمد تونست حرفامو حلاجی کنه و بفهمه چی میگم. لبخندی که روی لبای احمد نشست ته دلم قرص شد. آقام از لبخند احمد وحشت کرد و ضربه‌ای روی پاش زد و گفت خدا آخر و عاقبتمون رو به خیر کنه. میدونستم آقام نگران تنها پسرشه که مبادا خدشه‌ای به زندگیش وارد بشه. مادرم گیج و سردرگم به هم نزدیک شد و گفت دختر این حرفا چیه میزنی؟ یعنی میخوای بگی 5 سال زنش بودی ولی بهت دست نزد؟ سرمو تکون دادم. نفسشو پرهرس بیرون داد و گفت ماها همخونتیم. حرفتو باور میکنیم. چجوری به اون شریفه از خدا بی خبر حالی کنیم هما نوه خودشه؟ هان؟ احمد امیدوارانه کنار آقام نشست و با ذوق گفت حاجی حالا که میدونیم انیس و بهرام نامحرم نیستن چه کاریه بدیمش دست اون یارو؟ هان؟ حاجی بیا کمکشون کنیم فرار کنن. گور پدر رضا و خانواده‌اش. بود زده نگاش کردم. کی باورش میشد این احمد همون احمد چند سال پیش باشه؟ کسی که خودشم کم بی تقصیر نبود تو عذاب کشیدنم. حالا جوری پشتم در اومده بود که تو اوج غم و غصه لبام به خنده کش اومد. که آقام گفت چی میگی پسر؟ عقلت کجا رفته؟ نامحرم نباشن ولی عقدشون که باطل شده. نمیتونم عقل و آبرومو بدم دست تو یه الف بچه که. انتظار داری به رضا نگم هما دخترشه و خودم کمک کنم دخترم از شوهرش فرار کنه؟ هما دختر رضاه؟ یعنی چی؟ اینجا چه خبره؟ ترسیده برگشتم سمت در حیاط. آبجی مریم بود که کنار محسون وایساده بود و با اخمای درهم و چادری که روی شونه هاش افتاده بود نگام میکرد. مادرم منو پس زد و روبروش وایساد و گفت صدا تو بیار پایین دختر، محله رو خبر کردی؟ با اشاره دست آقام همگی راهی مهمون خونه شدیم. نگاهم به صورت بزک شده و مرتب آبجی بود و ذهنم درگیر این که اگه از تموم اتفاقای این 2 روز خبر داره چرا تا الان سر و کلش پیدا نشده؟ که گفت حالا چجوری میخواید به رضا و ننه باباش ثابت کنید هما دختر بهرام نیست؟ والا من که خواهرشم شک دارم یه مرد بتونه این همه سال دست به زن عقدیش نزنه، چه برسه به اونا. آقام عصبی استکانش رو تو نلبکی کوبید و گفت الله اکبر، زبون بده هم بگیر دختر، شرم و حیا هم خوب چیزیه. مریم دستپاچه خودش رو جمع جور کرد و لبخند زورکی روی لبش نشوند و گفت منظورم اینه که نکنه خیال کنن انیس واسه رفع و رجوع کردن حکم حروم شدنش به بهرام همچین دروغی سرهم کرده. تا عصر بشه و سر و کله رضا پیدا بشه 1000 بار مردم و زنده شدم. گاهی ته دلم خالی میشد که مبادا این حرفم به ضرر زندگی و هما تموم شه. دمدمای غروب بود که با صدای زنگ در حیاط بند دلم پاره شد. احمد و مریم عین سگ و گربه به هم میپریدن و آقام سردرگم بود. معصوم چادر رنگیشو سرش کرد و درو به روی رضا و شریفه باز کرد. پشت سر شریفه راضیه در حالی که چادر رنگی شدندون گرفته بود بچه به بغل شونه به شونه مهدی وارد شد. با دقت نگاهشون کردم. پسر بچه لاغری که تو بغل راضیه بود حرکات دست و صورتش غیر عادی بود و پاهاش نای راه رفتن نداشت. رضا سبد گل مصنوعی توی دستشو به رخم کشید و با لبخند گفت میخوام از نو شروع کنم. اخمام در هم بود و کنار احمد روی ایوون وایساده بودم. بدون اینکه گوشه چشمی به شریفه بندازم سرمو بالا گرفتم و گفتم اول باید بریم سراغ هما. شریفه پوزخندی زد اما قبل از اینکه دهنم باز کنه ادامه دادم. گفتم شاید دلت بخواد دخترتو ببینی. با دیدن اخمای در هم رضا تن و بدنم شروع کرد به لرزیدن. شریفه رضا رو پس زد و وسط حیاط وایساد و گفت همینم مونده تخم و ترکه اون یاروی ناموس‌دزد رو به عنوان نوه قبول کنم. دندونامو از حرص رو هم فشار دادم و زور زدم تو چشمای منتظر رضا و گفتم درست 1 ماه و نیم بعد از فرارت فهمیدم آبستنم. به خاطر دروغی که واسه گرفتن سهم الارثت به خانوادت گفته بودی جرئت نکردم به کسی بگم دارم بچه‌تو به شکم میکشم. انگ بدنومی و بی‌عفتی رو به جون خریدم و بچه‌مو از همه قایم کردم که به خاطرش آوار نشم رو زندگی مهدی و تازه عروس بیگناهش. که چی؟ که آقا زیر سقف همین آسمون ور دل معشوقش زندگی کنه و ککشم نگزه که زنی داشته. همونی که بهش میگی ناموس‌دزد وقتی فهمید آبستنم دستمو گرفت و کمکم کرد. بدون هیچ شش داشتی دخترمو عین دختر خودش دونست و حتی سر انگشتشم به تنم نخورده. که حالا توی بی غیرت با کس و کارت وایسی جلوی چشم منو دم از حلال و حروم بودن بچم بزنی.
اونقدر داد زدم که نفسم بند اومد و پاهم سست شد. تمام مدت احمد کنارم وایساده بود و دستشو گذاشته بود پشت کمرم. رضا با دهن باز و رنگ پریده فقط نگام میکرد. شریفه خیلی زود خودشو جمع و جور کرد و گفت: از کجا معلوم که راست میگی هان؟ از کجا معلوم نمیخوای با این حرفا بچه اون یارو رو بند رضا کنی؟ چشمامو با حرص باز و بسته کردم و گفتم: لیلا همسایه طبقه پایینمون تنها کسی بود که از آبستن بودنم خبر داشت. به غیر از اون تمام خانواده بهرام از ماجرا خبر دارن. رضا هنوزم شوکه بود. نگاهش نه رنگ مهر پدری داشت نه پشیمونی و عذاب وجدان. سبد گل رو دست شریفه داد و راه افتاد سمتمون. هرچی رضا به هم نزدیکتر می شد فشار دست احمد روی کمرم بیشتر می شد. احمد هر چقدرم تلخ و بی‌حساب بود ولی تعصب و غیرتش اجازه نمیداد من کنار مردی زندگی کنم که یه روزی به بدترین شکل ممکن ولم کرده بود و رفته بود. نمیدونم خون تو رگش واسم غلطیده بود یا سالها دمپر بهرام چرخیدن روی اخلاقیاتش تاثیر گذاشته بود که اینجوری قد علم میکرد واسه محافظت ازم. رضا که تو فاصله یه قدم این وایساد، احمد خیز برداشت سمتش. هول زده دستم و دور بازوش حلقه کردم و گفتم: داداش کاریش نداشته باش. مشت احمد که تو هوا خشکید یه لبخند چندش نشست روی لبای رضا. از اون لبخندای کذایی که خوب میشناختمشون. از همونا که نشون میداد اون اعتماد به نفس زیادش دوباره شعله‌ور شده و حتم داشتم تو دلش خواب و خیالای واهی زیادی واسم دیده. رضا گفت: میخوام ببینمش. عین خودش بی خیال لب زدم: اینا رو بفرست برن. دوتایی میریم سر وقتش. احمد عصبی نگام کرد. زیر نگاه سنگین بقیه معذب بودم و نمیتونستم خیالش رو راحت کنم. ولی چشمامو آروم باز و بسته کردم و گفتم: نگران نباش داداش. حواسم به همه چیز هست. رضا ذوق زده شریفه و بقیه رو برگردوند خونه. ذوق و شوقش همچین چیز عجیبی نبود. چی بهتر از این که یه دختر بی دست و پا رو ول کنی بری و بعد از چند سال برگردی ببینی با هر بدبختی که شده خودش رو جمع و جور کرده و یه بچه از آب و گل در اومدم ازت داره. تو همین افکار بودم که گفت: خب همه رفتن، کجاست دخترم؟ شنیدن واژه دخترم از زبون رضا حس بدی بهم القا کرد. جوری که تا سرحد مرگ از کاری که کرده بودم پشیمون شدم و بغض چنگ انداخت به گلو. فکر این که با شنیدن این حرف بهرام به چه روزی در میاد منو تا آستانه جنون میکشید. احمد با اخمای در هم کنارم وایساد و گفت: خودم میبرمتون. مخالفتی نکردم چون هیچ جوره تاب و تحمل تنها شدم با رضا رو نداشتم. سویچ ماشین بهرام هنوزم دست احمد بود. روی صندلی عقب ماشین جا خوش کردم. احمد با اخمای در هم از آینه نگام میکرد. رضا در کمال تعجب در عقب ماشین رو باز کرد و کنارم نشست. صدای نفسای بلند و عصبی احمد به گوشم میخورد. چشمامو بستم و سرمو به پنجره ماشین تکیه دادم تا احمد با خودش کنار بیاد و حرکت کنه که رضا گفت: اسمش چیه؟ بدون اینکه تکونی به خودم بدم ولای پلکمو باز کنم آروم لب زدم: هما. گفت: چه اسم قشنگی، چه شکلیه؟ بی حوصله با کلافه چشمامو رو هم فشار دادم و هیچی نگفتم. احمد پاشو محکم‌تر روی گاز فشار داد. این نشون میداد اونم قد من از تحمل رضا عذاب میکشه. فاصله خونه آقام تا خونمون تو حالت طبیعی شاید نیم ساعت بود، ولی اون روز انگار ساعتها کش اومد. با ترمز بی هوای ماشین سرمو از شیشه پنجره جدا کردم. رضا یه تای ابروشو بالا داده بود، دور و برشو نگاه میکرد و زیر لب گفت: تو خونه باغ زندگی میکردین؟ بی حرف از ماشین پیاده شدم و راه افتادم سمت خونه. صدای کلکل احمد و رضا رو از پشت سرم میشنیدم و تمام فکر و ذهنم پی بهرام بود. پی این که وقتی بفهمه من همه چیزو گذاشتم کف دست رضا چه عکس العملی نشون میده. پشت در حیاط وایسادم و انگشتمو روی زنگ در نشونه گرفتم. صدای شعر خوندن هما از تو حیاط می اومد. نفس عمیقی کشیدم تا بغضم نشکنه. من باید قوی میموندم. انگشت لرزونمو روی زنگ فشار دادم. طولی نکشید که صدای فریبا تو گوشم پیچید که گفت: کیه؟ گفتم: فریبا باز کن، منم. با باز شدن در خودمو انداختم تو خونه و هول زده نگاهی به پشت سرم انداختم. احمد و رضا همچنان سر کوچه با هم درگیر بودن.
فریبا گفت سلام خانم، حالتون خوبه؟ به خدا از غصه. پریدم میون کلومش و گفتم آقا کجاست؟ گفت رفتن بیرون، به من سپردن مراقب هما باشم تا برگردد. همون جور که چشمم به رضا بود نامه دست نوشته بهرام رو از توی یقم بیرون کشیدم و گفتم فریبا اینو بگیر، وقتی ما رفتیم بده به آقا. فریبا ترسیده نگام میکرد. کفری شدم و از ترس رسیدن رضا نامه رو هل دادم تو یقه بلوزش و گفتم فریبا حواست به منه، یادت نره یه وقت. دست باچه سر تکون داد و نامه رو جاساز کرد. هما از ته باغ دوید سمتم و گفت مامان اومدی؟ دلم واسه تنگ شده بود. بابایی میگه فردا قراره بریم سفر، حتی چمدونم بستیم. همون جور که تو بغلم میکشیدمش ترسیده نگاهی به پشت سرم انداختم تا مبادا رضا حرفاشو بشنوه و گفتم قربونت برم مامان، حالت خوبه؟ سوق زده سری تکون داد. با صدای بسته شدن در حیاط سر هما رو از سینم جدا کردم. احمد و رضا وسط حیاط وایساده بودن و نگامون میکردن. نگاه رضا میخ صورت هما بود. خدا رو شکر کردم که بهرام خونه نیست که این صحنه ها رو ببینه. رضا چند قدم سمتمون برداشت و هما متعجب نگاش میکرد. مجبور بودم تحمل کنم. کاری بود که خودم با دخترم کرده بودم. خودم با زندگیم کرده بودم. رضا کنار پای هما زانو زد و با ذوق نگاش کرد و گفت هما جان چقدر شبیه مادرتی. هما که معلوم بود حسابی خجالت کشیده پشت سرم قایم شد. اخمامو تو هم کشیدم و گفتم خودتو جمع جور کن، هما فقط 4 سالشه. رضا خودشو روی زمین ولو کرد و صورتشو با دستاش پوشوند. دلم حتی یه ذره هم واسش نسوخت. این مرد لیاقت پدر کردن واسه هما رو نداشت، ولی چه میشه کرد که گاهی آدم مجبوره خلاف میل دلش عمل کنه. چند دقیقه ای طول کشید تا تونست خودشو جمع جور کنه و از جا بلند شه. تو این فرصت احمد دست هما رو گرفته بود و روی تخت نشسته بود. رضا گفت خب برش داریم بریم، وایسادی واسه چی؟ اخمامو تا حد ممکن در هم کردم و گفتم باید بهرام بیاد بعد. به حالت حق به جانب و چندشاوری چینی به پیشونیش داد و گفت خوش ندارم زنم اسم مرد غریبه رو اونقدر راحت به زبون بیاره. پوزخندی زدم و گفتم درسته بهرام نامحرمه، درسته الان شوهرم نیست، ولی تو این 5 سال قد چند تای آقام و احمد واسم مردونگی خرج کرده، پدری کرده، برادری کرده، شوهری کرده. حقش نیست همینجوری بی هوا ول کنم برم. من مال بی هوا رفتن نیستم. سینه به سینه رضا وایساده بودم و پشت مردی رو میگرفتم که دیگه حالا زمین و زمان فهمیده بودم بهم محرم نیست. با صدای باز شدن در حیاط چشم از صورت برزخی رضا گرفتم. بهرام لایه در وایساده بود و بهت زده نگامون میکرد. یه قدم از رضا فاصله گرفتم تا نمک روی زخمش نپاشم. پاکتای خریدی که از دستش ول شد و روی زمین افتاد، بغض تو گلوم شکست. راه افتادم سمتش و با گریه گفتم مجبور شدم بهرام، به خدا این تنها راهش بود. برق اشک که تو چشماشو، لرزش لبای نیمه بازش قلبم آتیش میزد. فقط میگفت بد کردی انیس، خیلی بد کردی. نگاه میخ شدش به چشمام بند وجودم آتیش میزد. گفتم بهرام تو مادر نیستی که بدونی وقتی عالم و آدم به بچت میگن حرومی چه حسی داره. چشماشو با درد روی هم گذاشت و قطره اشکی سرید رو گونه هاش. دلم میخواست بغلش کنم و بگم گور بابای هر کی میگه ما نامحرمیم. مهم این دل بی صحابمه که از هر محرمی بهت محرم تره. ولی نگاه سنگین رضا و احمد که چند قدم اون طرفتر وسط باغ وایساده بودن عذابم میداد. چرا توی این چند سال واسه یه بارم شده بود بغلش نکردم و از ته دل عطر تنش رو بو نکشیدم؟ چرا شبا واسه چند ثانیه هم شده سرم رو روی سینش نذاشتم و آرامش زندگی رو در کنارش مزه نکردم؟ چرا وقتی اونقدر نزدیک به خودم داشتمش قدرش رو ندونستم؟ و 1000 تا چرای بی جواب دیگه تو سرم بود که واسه همش فقط یه جواب مشترک داشتم. چون خیال میکردم این زندگی و خوشی تا ابد ادامه داره و من سالهای سال وقت دارم واسه لذت بردن از عشقش. اما غافل از این که گاهی گرگ شوم بدبختی جوری پس بیش زار آروم خوشبختیت کمین کرده
که با یه چشم به هم زدن راحت کل زندگی تو از هم میدره. رضا چند قدمی فاصله‌شو با همون کم کرد و گفت تموم شد حرفات، دست درد نکنه رفیق، امانتدار خوبی بودی، ولی دیگه صاحبش برگشته. از حرص حرف رضا دندونامو رو هم فشار دادم. دیگه نمیتونستم خودمو کنترل کنم. برگشتم و کشیده یه محکمی توی صورتش خوابوندم. با نگاه بهت زده خیره به چشمان بود، اما چیزی نگفت. بهرام نفسشو پرحرص بیرون داد و چشماشو رو هم فشار داد. انگشتای مشت شدهش، رگ گردن برجستش، استخونه منقبض شده فکش، همه اینا بند دلمو پاره میکرد. بعد از چند ثانیه لایه پلکشو باز کرد و چش دوخت تو چشمام. رنگش پریده بود و قطره های عرق پیشونیشو پوشونده بود. آروم لب زد، فقط به خاطر هما. نگاه سرد و غم زده‌اش قلبمو به درد می آورد. نفس عمیقی کشیدم تا بغضمو باهاش کنار بزنم. بهرام بدون اینکه نیم نگاهی به هما بندازه پا تند کرد و در مقابل چشمای متعجب من از در حیاط بیرون رفت. بهت زده به جای خالیش نگاه می کردم. من به تنهایی از پسش بر نمی اومدم. من نیاز داشتم به مردی که همزمان واسه خودم و دخترم پدری کرده بود. احمد در حالی که هما رو بغل گرفته بود با اخمایی در هم کنارم وایساد و گفت انیس، امیدوارم هیچ وقت از این کاری که کردی پشیمون نشی. بی حرف راه افتادم سمت کوچه و چشم چرخوندم دنبالش، ولی نبود. انگار آب شده بود، رفته بود توی زمین. احمد هما رو روی صندلی عقب گذاشت و خودش پشت رول نشست. سخت بود بعد این اتفاقا نشستن تو ماشینی که عطر تن بهرام هواشو پر کرده بود. رضا با اخمایی در هم نشست روی صندلی جلو و گفت برو خونه حاجی صابری بی زحمت. بدون اینکه نگاش کنم هما رو تو بغل کشیدم و رو به احمد لب زدم. میخوام برم خونه آقام. رضا عصبی سرشو چرخون سمتم و گفت بسته دیگه بچه بازی، زن و بچه هم باید تو خونه من باشن. عین خودش اخمامو در هم کردم و گفتم تو خونه داری؟ من بمیرمم پامو تو خونه اون زن نمیذارم. مرد اون انیسی که با هر سازت میرقصید. آره، همون روزی مرد که ننت خیرشو گرفت و کشون تو کوچه از ترس این که مبادا یه دونه پسرشو تور کنم. هر وقت خونه سوا گرفتی بیا سر وقت زن و بچت. در ضمن من فقط مادر بچه خودمم، لله بچه کسی نمیشم. پس اینو آویزه گوشت کن. اگه خیال کردی میای سر وقت انیس که بچه تو واسطه رو خوش کنه، سخت در اشتباهی. تمام مدتی که حرف میزدم احمد از تو آینه چش دوخته بود بهم. رضا عصبی نگاهشو ازم گرفت و تو صندلی فرو رفت. تمام فکرم پی بهرامم بود، پی این که مبادا بلای سر خودش بیاره. دلاشو با افتاده بود به جونم که نکنه حالا نره خونه و فریبا دست نوشته رو نده بهش. تا کی میتونستم وقت کشی کنم تا بهرام کاری کنه؟ تا برسیم در خونه آقام 1000 جور فکر ناجور از سرم گذشت. احمد که ماشینو خاموش کرد با نستادم تا حرفای رضا رو بشنوم. دست هما رو گرفتم و دویدم تو خونه. هوا تاریک شده بود و مادرم و آقام توی ایوون نشسته بودن. مادرم تا چشمش به ما خورد از جا پرید و گفت چی شد؟ بچه رو داد؟ جوابشو ندادم و روحمو کش کردم سمت اتاق. توی اون شرایط من حتی حوصله خودم هم نداشتم، چه برسه به مادری که بیشک دنبال راهی بود که حرف مردم کمتر پشتش باشه. با تمام حال بدی که داشتم سعی کردم به سوالای ریز و درشت هما جواب بدم. احمد وسط حیاط وایساده بود و ماجرا رو واسه آقام تعریف میکرد. سرمو گرم صحبت با هما کردم تا غرغرای مادرمو نشنوم، تا نبینم چجوری غرور دخترشو زیر پا میذاره واسه خاطر حرف مردم. طولی نکشید که در اتاق بی هوا باز شد و مادرم تو آستونه در ظاهر شد و گفت این ادا اطوارا چیه در میاری؟ کدوم یکی از ماها سالای اول زندگیمون خونه سوا داشتیم که تو میخوای؟ هان، برو خدا رو شکر کن که بچه رو قبول کردن، به تهمت نزدن. نگاهم به صورت غم گرفته ی هما بود که احمد از پشت سر صداش کرد مادر من، یه جا که عقل این دختره درست قد داده تو نمیذاری؟ نکنه انتظار داری بره بشینه بر دل اون عجوزه، بچه اون زنی که بی آبرو رو تر و خوش کنه؟ به خدای عهد و واحد اگه بخوای زورش کنی خون به پا میکنم. بهت نگاش کردم. انگاری که احمد عجیب نمکگیر مهر و محبت بهرام شده بود. مادرم تو آستونه در اتاق نشست و پاهاشو چنگ زد و گفت ای خدا، منو بکش راحتم کن از دست اینا. بس هرچی حرف و حدیث شنیدم،
به خدا دیگه نمیکشم. خسته شدم. احمد، به خدا شیرم و حلالت نمی کنم اگه بخوای دست از پا خطا کنی. اون شب با پادرمیونی آقام بحث احمد و مادرم ناتموم موند. تا خود صبح هما بیقراری کرد و بهونه بهرامو گرفت. هوا گرگ و میش بود. سر هما روی زانون بود و موهای مشکی و لختشو نوازش میکردم. تموم شب چراغ اتاق احمد روشن بود. 1-2 ساعتی میشد که مادرم خوابیده بود و صدای غرغرش قطع شده بود. خدا رو شکر میکردم که توی این شرایط مریم دل از این خونه کنده و نیست که مجبور باشم زخم زبوناشو بشنوم. معصوم روبروم نشسته بود و چرت میزد. یه جور آرومی که هما از خواب بیدار نشه لب زدم: معصوم، پاشو برو تو اتاقتون بخواب. کمر درد گرفتی. آروم لایه پلکشو باز کرد و گفت: خوابم نمیبره انیس. همه فکر و ذهنم پی تو گیره. کاش این کارو نمیکردی. احمد میگه بهرام نقشه فرار کشیده واسطون. تو فقط باید دندون سر جیگر میذاشتی. لبخند تلخی زدم و گفتم: آخه معصوم، اگه با بچه‌ای که همه بهش میگفتن حرومی و مرد نامحرم فرار میکردم، فرقم با اون کرشمه چی بود؟ هان، فرقم با رضا چی بود؟ تازه سزای کار من بدتر و بیشترم میبود، چون من یه زنم. نفس عمیقی کشید و سرشو به دیوار تکیه داد و گفت: حالا چی میشه انیس؟ راستی میخوای برگردی به رضا؟ بی هوا یاد نامه افتادم. یعنی تو الان به دست بهرام رسیده؟ یا هنوزم فکر میکنه من بی معرفت ترین آدم دنیام؟ حتی از فکرشم حالم خراب میشد. نکنه فکر کنه من بی معرفت بودم. چشمای خیسمو دوختم به صورت معصوم. عین یه خواهر واقعی تا روشنایی هوا کنارم مونده بود که مبادا از غصه دق کنم. با سر به چراغ روشن اتاقشون اشاره کرد و گفت: انیس، هیچ وقت احمدو این شکلی ندیده بودم. خیلی عذاب میکشه. همزده نگاهمو دوختم به پنجره اتاق. احمد هر قدرم عذاب میکشید قد من نبود. من غم و غصه عالم و آدمو به دوش میکشیدم. غصه بهرامی که فقط خودم میدونستم الان تو دلش چیا میگذره. غصه هما که بهونه پدرشو میگرفت. غصه آقام که اسمش شده بود نقل دهن مردم. غصه احمد که با تموم بد اخلاقیاش عین کوه پشتم بود. اونقدر غم و غصه بقیه رو به دوش کشیده بودم که نایی واسه غصه های خودم نمونده بود. با صدای کوبیده شدن در حیاط چشم از پنجره اتاق احمد گرفتم و وحشت زده نگاهمو دوختم به معصوم. خواب از چشمش پریده بود. هول زده قبل از اینکه داد و هوار رضا هما رو از خواب بیدار کنه پنجره رو بست و گفت: یا امام غریب، خودت به خیر بگذرون. کله سحری اینجا چی میخواد؟ دست باچه هما رو توی رخت خوابش گذاشتم و دویدم سمت ایوون. آقام در حالی که سعی داشت پیرهنش رو روی عرق گیرش بکشه از لای در اتاق سرک کشید و گفت: چه خبره؟ تا به خودم اومدم احمد در حیاطو باز کرده بود و با رضا گلاویز شده بود. با جیغ خفه معصوم پا برهنه دویدم تو کوچه. صدای رضا بلند بود توی کوچه که میگفت: اومدم زنمو ببرم. احمد گردنشو گرفت و فشار داد و گفت: مگه از رو نشه من رد بشی؟ رضا تلو تلو میخورد و دهنش بوی گند نجسی میداد. وحشت زده دست احمد رو چنگ زدم و گفتم: تو رو قرآن ولش کن داداش، الان خفه میشه. سفیدی چشمای احمد از بیخوابی شب گذشته و هرس خوردن به خون نشسته بود. با هرس بسم زد و گفت: میخوام خفش کنم، چند تا خونه و خونواده رو از شرش راحت کنم. معصومه ترسیده بود و گریه میکرد. آقام سعی داشت از هم جداشون کنه. مادرم یه بند ناله و نفرین میکرد و با مشت تو سینش میکوبید. اول صبح بود و محل ساکت و آروم بود و صدای داد و فریاد احمد باعث شده بود مردم محل یکی یکی با صورتهای آشفته و غرق خواب بریزن وسط کوچه. احمد رضا رو هل داد اون سر کوچه و داد زد: همه شاهد باشید، اگه پاشو از این خط این طرفتر بذاره خونشو حلال میکنم. رضا نقش بر زمین شده بود و گیج و گنگ نگاه میکرد. میون خط و نشون کشیدنای احمد پچ پچ مردم محل رو میشنیدم که میگفتن: نوبرشو آورده، خب زنشه، حقشه، مالشه. گوشم به حرفای مردم بود و چشمم به معصوم که رنگش عین گچ دیوار سفید شده بود که با صدای همهمه و جیغ زنای محل چشم ازش برداشتم و نگاهمو دوختم به سمت جمعیت. احمد کف کوچه افتاده بود و دستش رو روی شکمش گذاشته بود. از لای انگشتاش خون فواره میزد. یه لحظه حس کردم در و دیوار خونه های محل داره دور سرم میچرخه.
رضا نوک تیزی توی دستشو سمتم گرفت و با لحن کشداری داد زد: از رو نعش این که رد شدم. از رو نعش هر کی بخواد تو رو ازم بگیرم رد میشم. پاهام نای وایسادن نداشت. همه چیز عین یک کابوس وحشتناک بود. از اونایی که هرچی تقلا میکنی از پس پرده ذهنت کنار نمیره. چادررنگی معصومه غرق خون بود و مادرم بالای سرش نشسته بود و نفرینم میکرد و میگفت: دختره نحس، الهی به زمین گرم بخوری که خون خرابم کردی. آقام به جوانای دور و برش التماس میکرد یه کاری واسه احمد بکنن. دلم به چشمای نیمه بازش خوش بود، به اینکه زنده بود و نفس میکشید. رضا لای دستای حسن کفترباز و رفیقاش گیر افتاده بود و اونقدر مست و لایعقل بود که هیچ تلاشی واسه فرار نمیکرد. آقام با گریه التماس میکرد یکی یه ماشین بیاره تا احمدو برسونیم شفاخونه. نه اشک میریختم نه ناله میکردم. مرگ احمد آخرین تیری بود که دنیا میتونست به تن زخمیم بزنه. هول زده دویدم سمت اتاقش و سویچ بهرامو برداشتم. وسط کوچه وایسادم و داد زدم: کی رانندگی سرش میشه؟ همه ساکت و آروم نگام میکردن. تو محل ما هیچ کس ماشین نداشت، ولی میدونستم اکثر جوانای محل رانندگی کردن بلدن. ولی اون لحظه نمیدونم از ترس افتادن خون احمد به گردنشون بود یا ترس از افتادن سایه نحس من رو زندگیشون که لب از لب وا نمی‌کردن. مستعصل نگاهمو رو صورت رفیقای احمد سر دادم. حسن کفترباز رضا و سپرد به رفیقش و اومد سمتم و گفت: بده بیاد، من یه چیزایی سرم میشه. بی حرف سویشو کف دستش گذاشتم و بی توجه به ناله و نفرینای مادرم و سج مویه های معصوم کمک آقام کردم و احمدو رو صندلی عقب ماشین بهرام خوابوندم. حسن و آقام جلو نشستن و من در مقابل چشمای کنجکاو مردم محل خودمو کنار تن بیجون و سرد احمد جا دادم. حسن به رفیقاش سفارش کرد رضا رو ببرن شهربانی. سر احمدو تو بغلم گرفتم و نگاش کردم. اخماش اینه همیشه تو هم بود. چشمم که به جای زخمش افتاد یاد روزی افتادم که توی خونه باغ دستمو بریدم و بهرام گفت روی زخممو فشار بدم تا بره وسایل پانسمان بیاره. دستای لرزونمو روی زخمش گذاشتم و فشار دادم. صورتش از درد تو هم شد. لب زدم: ببخشید احمد، ولی مجبورم. لبای رنگ پریده و خشکش تکون خورد، اما صدایی ازش در نیومد. بغض توی گلو منتظر یه اشاره بود واسه شکستن، ولی حالا وقتش نبود. من سالها وقت داشتم واسه زجه زدن و اشک ریختن، ولی الان وقت محکم وایسادن بود روی پاهایی که واسه جون گرفتنشون جون کنده بودم. باید به همه نشون میدادم دیگه اون انیس بی دست و پای قدیم نیستم. راه خونه آقام تا شفاخونه با رانندگی نچندان خوب حسن قد چند سال کش اومد. آقام هر از گاهی نگاهمون میکرد و آه میکشید. ماشین که از حرکت وایساد بی معطلی پیاده شدم و دویدم سمت ساختمون بزرگ روبروم. راسته که میگن خدا وقتی غمو میده قدرت تحملش هم به آدم میده. من انیس، دختری که ته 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 هنرش دوختن لباسای مردم بود، احمد رو سپردم دست دکترا و بی معطلی همراه حسن رفتم شهربانی. بس بود هرچی درد کشیدم و دم نزدم. بس بود هرچی حرف شنیدم و حرف نزدم. فکرم مونده بود پی شفاخونه، پی دست آقام که روی قفسه سینش مونده بود، پی حرف دکتر و پرستارا که میگفتن خون زیادی ازش رفته و باید عمل شه. دستی به صورت داغم کشیدم و گفتم: حسن آقا، بی زحمت تندتر برو. که گفت: ای به روی چشم آبجی. لبخندی زد و پاشو روی گاز فشار داد. تا برسم شهربانی 1000 بار مردم و زنده شدم. نزدیکای ساعت 8 صبح بود و خیابونا کم کم داشت شلوغ می شد. لکه های خونه روی کت و دامنم توجه هر کسی از کنارم رد می شد و جلب می کرد. پشت سر حسن وارد ساختمون تنگ و تاریک شهربانی شدم که حسن پرسید: جناب سروان، قربونت، یه جوون نیاوردن اینجا به اسم رضا صابری؟ سرباز بی حوصله سری تکون داد و نگاهی بهم انداخت و گفت: آوردن، امرتون. پیش دستی کردم و با صدای بلند و پرتحکم داد زدم: اومدم واسه شکایت. که گفت: بفرما اتاق بغل. روبروی مرد مسن و با اباحتی که ناخودآگاه با دیدن سیبیلای چخماقیش تنم میلرزید نشستم. که گفت: خب خانم، تعریف کن ببینم. آب دهنم و ترس قورت دادم. گفتم: اون آقا صبح کله سحر حمله کرد به خونمون. برادرم با تیزی زده.
الانم شفاخونه است، باید عمل بشه. به دسته صندلیش تکیه زد و تابی به دسته سیبیلش داد و گفت: مرد تو خونتون نبود که تو با این سر و وضع اومدی؟ با دست لکه‌های خونه روی دامنم پوشوندم و گفتم: آقام شفاخونه است، من خودم ازش شکایت دارم. جلوی چشمای حسن کفترباز تمام ماجرا رو واسش تعریف کردم، از ازدواجم با رضا و دوز و کلکاش تا روزنامه نویسی علیه شاه مملکت و دولت و کودتا و فرارش با معشوقه مطلعی، از جنازه های سوخته توی ماشینش و بچه توی شکمم و کمک بهرام و حالا برگشتن رضا و جنگ و جدالمون. من یه بند حرف می زدم و سرباز جوونی تموم حرفامو رو کاغذ می نوشت. حرفام که تموم شد نفس عمیقی کشیدم و با لبه آستین کتم اشکامو پاک کردم. مرد تموم مدت با اخم و با دقت به هم گوش می داد. بعد از تموم شدن صحبتام رو به سرباز کرد و گفت: نوشتی پسر، بذار لای پرونده. تو هم پاشو برو خونت، از هیچی هم نترس. این یارو حالا اینجاست. با زبون لبمو تر کردم و خجالت زده نگاهی به حسن انداختم و دوباره رو کردم به مرد و گفتم: